سلام علیکم همکاران عزیز اعضای گروه هنگور و باغ. ما قرار داریم در شهر قرقم در خانه مروجانکه خوش آمدید به گروه هنگور و باغ. ما شما در خانه‌تون یک عجایبات دیدیم. یک نمود بادام دیدیم که این خیلی بادام در تاجیکستان این سال به نهایت زور بستگی هر سال میبندد. می خیلی نمیدونم حتی از تگش ستوم زدگی که نشکند. این بادام ببینید چه بستگی کجک بودم بود است لیکن سخت بود است. این شکسته میخورن لیکن عجایب مزه دارد میگن. درست میگه مراد؟ ها درست با مزه می؟ با مزه. با مزه همین کجک بودم ده. همجوران عزیز این بودم اکنون یک سال کم میبندد یک سال زیاد میبندد. انا اینا چی بگم با شما؟ ما همین بودمان نیهولای نونپریل چه میبریم جهانیش رو از ترکیه. انا این خیلی شما بودم گیرد اگر نونپریل و در بازار 130 سوم 140 سوم اینا بینه کیلوش. اینا بستنش بینه. من یکم سال دیدم که بادام در تاجیکستان این خیلی بست. یکم سال میبینم. این خیلی میبستگیش دیدم. اکنون این وابسته با سال محیط هم بود است ده. سال که ناز بیاید مناسب بیاید. سال بادام دا ماس آمده. بادام در راست آمد این سال. همجوران عزیز من بستنی بادامم به شما نشون دادم بینید. بعد سوال میتین که همین بادام هم خیلی میبندد میبست از که من دیدید بادام هم خیلی زیاد میبست است. باور کنید آلوچه بریم بستگی. من همین درخت کمش 20 کیلو داشتگی است. اینو بینید. من اینو نمیتونستم به شما نشون ندم چون که این خیلی بستنش رو من باری اول دیدم که بادام خیلی میبسته است. در شهر قرقم در جایی که влажность نمنوکی بلند است نزدیکی بحر است. من پشت ما یک 50 متر اون طرف بحر قرقم. من همدیران عزیز بادام کاری کنید بادام شنونی کنید. من در خانه‌هایتان شنونید از بادام‌های خودتان استعمال کنید. بازار نروید بادام خری در خانه‌تان شنونید و بادام رو استعمال کنید خودتان. من این طرفش با اومدم. بهترین خیر همدیران عزیز در پناه خدا باشید. یک بار منو تماشا کردید راحت کنید. بادام‌های وطن رو دیده همینجا پر. این خیلیش هم بشود است ها بستنی بادام. بادام هم خیلی میبسته است همجوران عزیز. سوپر. من از دور نشون دیم. انا بادام گفتی اکی مراد جان. بینید همه پری بادام. برگش مولده. برگ دیده بادام بسیار. باور کنید برگ زیاد بادام. خیر در پناه خدا باشید. خدا نگهبان هر یک شما باشد.